طرز تهیه سالاد روسی. مواد لازم: سیب زمینی پخته شده و مکعبی خرد شده 3 عدد، تخم مرغ پخته شده و خرد شده 2 عدد، هویج پخته شده و مکعبی خرد شده 1 عدد، نخود فرنگی پخته شده 1/2 پیمانه، ذرت پخته شده 1/2 پیمانه، خیارشور خرد شده 1/3 پیمانه، کالباس خرد شده 1/2 پیمانه، سس مایونز 1/3 پیمانه، ماست 1/3 پیمانه، پودر فلفل سیاه 1/2 قاشق چایخوری و نمک به میزان لازم. در یک کاسه بزرگ سیب زمینی ها را اضافه کنید، تخم مرغ ها را اضافه کنید، هویج را اضافه کنید، ذرت را اضافه کنید، نخود فرنگی را اضافه کنید، کالباس را اضافه کنید، خیارشور را اضافه کنید، ماست را اضافه کنید، سس مایونز را اضافه کنید، فلفل سیاه و نمک رو اضافه کنید و تمام مواد رو با هم مخلوط کنید. سالاد روسی آماده است. برای خوش طعم‌تر شدنش اون رو 1 ساعت قبل از مصرف در یخچال نگه دارید.